بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الغر الميامين. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث ایمانی در خدمتتان می باشم و مباحثی به اتفاق یکدیگر دنبال می کنیم که به عنوان معجزات نبوی در تاریخ اسلامی ما و در فرهنگ اسلامی ما و در کتب حدیثی به وفور درج شده. روایت های صحیح زیادی داریم که اتفاقاتی که برای رسول الله علیه السلام در مدت 23 سال نبوتش به عنوان یک معجزه و به عنوان یکی از نشانه های پیامبر علیه السلام عنوان شده، از جانب شاگردان رسول الله علیه السلام این موارد، این نشانه ها و این معجزات روایت شده است و این شاگردان رضی الله عنهم با نهایت امانت و امانتداری تمام جزئیات مشاهدات خودشان، مواردی که مشاهده نمودند، برای نسل‌های آینده روایت کردند. در این نشست می‌خواهیم در مورد یکی دیگر از مواردی که اتفاق افتاده، در مورد یکی دیگر از شاگردان رسول الله علیه السلام و رضی الله عنهم جمیعا، در مورد انس ابن مالک، این صحابی بزرگوار رضی الله عنه. انس ابن مالک رضی الله عنه از جمله افرادی که از همان سنین کودکی در منزل رسول الله علیه السلام بزرگ شدند و همچنین برای این بزرگوار به برکت دعای رسول الله علیه السلام توفیقاتی حاصل شده. روایت چنین میگوید که انه انس بن مالک رضی الله عنه، مادرش ام سلیم چنین میفرماید و میگوید که از همان سنین کودکی من انس بن مالک را خدمت فرزند خودم را خدمت پیامبر علیه السلام بردم و از پیامبر علیه السلام این درخواست داشتم که این را به عنوان خدمتگزار خودت قبول کنی و از طرف دیگر برای این فرزندم دعا کنی و این حکمت این مادر میرساند و این در واقع ذکاوت و هوشیاری این مادر میرساند که متوجه شده که این فرزندش، این کودکش چنان که در بیت نبوت تربیت شود، در آینده به یک شخصیت دیگری محول می شود، توفیقاتی حاصل خواهد کرد و از جمله راویان بزرگ در خواهد آمد و از جمله خصوصیات و فضایلی که در نتیجه ماندنش و در نتیجه اقامتش و خدمتگزاری سرور بشریت علیه السلام فضایل زیادی کسب خواهد کرد. از این رو روایت چنین میگوید که انس بن مالک به اتفاق مادرش خدمت رسول الله علیه السلام مشرف میشوند و مادر انس چنین میگوید که یا رسول الله، خطاب میکند به پیامبر علیه السلام، یا رسول الله هذا انیس اتیتک به یخدمک فادع
فادعوا الله له، میگوید که این کودک من اونیس کلمه مصغر کلمه انس، یعنی انس در کودکی به کلمه انس، به اسم انس به عنوان مصغر کلمه اونیس گفته می شود. مادر انس ابن مالک رضی الله عنه و عنها چنین میگوید که یا رسول الله، ای سرور من، ای رسول الله، این فرزند من انس خدمت شما آوردم که او را بپذیری به عنوان یک خدمتگزار، و ضمناً درخواستش این بود که اتیتک به یخدمک، این را آوردم که خدمتگزار تو باشد، فادع الله له، و دعا کن، از الله بخوا که انس بن مالک موفق شود. جالب اینجاست که در تمام روایت ها اگر دقت کنیم، همیشه اصحاب رسول الله علیه السلام به این دین مؤدب شدند، به فرهنگ قرآن و سنت مؤدب شدند. زمانی که از پیامبر علیه السلام درخواست میکردند، همیشه این را میگفتند که یا رسول الله ادعو الله له، از خدا بخواه، از الله، از آفریدگار، از خالقت، از پروردگارت بخواه که این فرزندم موفق شود، از الله بخواه که این فرزندم شفا یابد، از الله بخواه که این فرزندم در واقع ایمان بیاورد، انسان متقی شود و الی آخره. پس اینجاست که این نکته بسیار ظریف این است که چه کسی توفیق دست چه کسی می باشد، هدایت دست چه کسی می باشد؟ دست الله ذوالجلال. اما اینجاست که رسول الله علیه السلام همیشه فقط دعا می کردند، از الله درخواست می کردند که یا الله فلانی موفق بگردان، فلانی هدایت بفرما و الی آخره. و اینجاست که پیامبر علیه السلام مستجاب الدعوه بودند. الله ذوالجلال درخواست پیامبرش، نیاز پیامبرش، دعای پیامبرش استجابت می‌فرمودند. و اینجاست که همین مادر انس چنین درخواست می‌کند که فادع الله له، ای پیامبر دعا کن برای او، از خدا بخواه که فرزندم چنین و چنان شود. توجه فرمایید. و این همان توحید است، این یکتاپرستیه و این ارجاع کردن تمام امور به الله ذوالجلال. و اینجاست که رسول الله علیه السلام بعد از درخواست ام سلیم مادر انس بن مالک فرمایش دادند که قال علیه السلام اللهم اکثر ماله و ولده. سبحان الله، اللهم اکثر ماله و ولده. دعا کردند رسول الله علیه السلام و این روایت صحیح است و امام بخاری رحمت الله علیه اون را آوردند. پیامبر علیه السلام بعد از این که مادر انس از او درخواست می کند که در حق فرزندش دعایی داشته باشد، دعا می کند خدایا مالش و فرزندش زیاد کن. پیامبر علیه السلام در حق انس بن مالک چنین دعایی داشتند که از الله ذوالجلال درخواست کردند که در زندگی موفق شود، ثروت و داراییش و در تجارتش موفق شود و ثروت و دارایی زیاد شود و همچنین فرزندان او زیاد شوند. یعنی این که در واقع این دعایی است که هم دنیای انس بن مالک به جانب مادی زیاد شود و هم به عنوان چه ورثه‌اش، بازماندگانش. و اینجاست که بعد از این دعا
انس چنین میگوید قال انس فوالله ان مالی لكثير وان ولدي وولد ولدي يتعدون على نحو 100. بعد از این فرمایش که از اعجاز نبوی می باشد و این از همان صلب مورد بحثمان می باشد، برای اینکه به برکت دعای رسول الله علیه السلام برای بعضی از شاگردانش توفیقاتی حاصل شده، یعنی اینکه اینجا اعجازی اتفاق افتاده. الان در مورد انس همان گونه که در مورد سعد بن وقاص، در مورد عبدالرحمن بن عوف، در مورد ابو هریره و در مورد دیگران رضی الله عنهم جمیعا دعای پیامبر علیه السلام استجابت شده، الان دعای رسول الله علیه السلام در مورد یکی دیگر از شاگردانش به نام انس بن مالک رضی الله عنه استجابت می شود. و این دعایی که مال و فرزندش زیاد شود، الان خود انس تعریف می کند، می گوید که قسم به ذات باری تعالی در نتیجه برکت دعای رسول الله علیه السلام آنچنان ثروت من زیاد شد و آنچنان فرزندانم و نوه‌هایم زیاد شدند که از 100 تن تعدی کردند، بیش از 100 تن رسیدند. و اینجاست که دعای رسول الله علیه السلام به عنوان یک اعجاز نبوی در مورد شاگرد خودش انس بن مالک چه استجابت می شود. و همچنین نزد امام ترمذی رحمت الله علیه آمده است که ان انس بن مالک رضی الله عنه خدم رسول الله صلی الله علیه و سلم 10 سنین و دعا له. امام ترمذی چنین می‌فرماید که انس بن مالک 10 سال تمام به عنوان خدمتگزار رسول الله علیه السلام بودند و ضمن خدمتگزاری انس بن مالک برای سرور خودش علیه السلام پیامبر علیه السلام در حق او همچه دعا داشتند. می‌فرمایند که و دعا له، و برای او هم دعایی داشتند. الان نتیجه دعای رسول الله علیه السلام همانطوری که در صحیح بخاری ثابت شده است، دعایی داشتند پیامبر که یا الله، از پروردگار خواستند که مال و فرزند انس بن مالک زیاد شوند. خب این دعا استجابت شد و خود انس بن مالک بر این قضیه گواهی میدهد و در مورد این قضیه سخن میگوید که بله اون چنان ثروت من زیاد شد و اون چنان فرزندان و نوه‌های خودم را در واقع زیاد شدند، اونها را مشاهده نمودم و این دلیلی بر برکت دعای رسول الله علیه السلام در مورد انس بن مالک. و اضافه می کند امام ترمذی رحمت الله علیه و کان له بستان یحمل فی السنة الفاکهة مرتين. و میگوید انس بن مالک رضی الله عنه در نتیجه دعای رسول الله علیه السلام و به برکت دعای سرور بشریت علیه السلام باغی داشتند که در واقع در سال 2 بار اون باغ ثمر میدادند، برخلاف باغ‌های معمولی. باغی داشتند که سالیانه 2 بار ثمر میدادند و این یک امر مهمی میرساند برای اینکه رسول الله علیه السلام در مورد هر شخصی که دعا کرده باشد دعایش مستجاب شده و از این رو اصحاب رسول الله علیه السلام و رضی الله عنهم جمیعا در طول این مدت 23 سال تمام
بعضی از اونها موفق شدند که اوقات مناسب غنیمت بشمارند و درخواست دعا کنند از رسول الله علیه السلام. در نشست‌های گذشته عنوان شد برای اینکه یکی از این موارد ابو هریره رضی الله عنه، ابو هریره رضی الله عنه اوقاتی غنیمت شمردند و از پیامبر علیه السلام درخواست داشتند که یا رسول الله در حق مادرم دعا داشته باش. چرا که ابو هریره رضی الله عنه ایمان آورده بود و مادرش هنوز بر کفر باقی مانده بود و برای ابو هریره رضی الله عنه، برای شخصی که الان محب رسول الله علیه السلام می باشند، سخت بود که مادرش بر کفر ببیند و با این کفر از این دنیا برود. از پیامبر علیه السلام درخواست داشتند که یا رسول الله در حق مادرم دعا کن و پیامبر علیه السلام دعا کردند اللهم اهدی ام ابو هریره، دعا کردند که یا الله مادر ابو هریره هدایت فرما و هدایت شد. پس توجه بفرمایید که این امر بسیار مهمی است به نام معجزات نبوی به عنوان نشانه‌های نبوت. در طول مدت 23 سال تمام نشانه‌های زیادی از جمله این دعاهای پیامبر علیه السلام برای شاگردانش ثابت شده. از جمله این دعاها، از جمله در واقع حضور بعضی از حیوانات در محضر رسول الله علیه السلام و اون شکویه و اون آه و ناله هایی که داشتند از مالکین خودشان، و یا اینکه بعضی از این حیوانات خدمت پیامبر علیه السلام مشرف می شدند و شهادتین بر زبان جاری می کردند، و یا اینکه بعضی از این در واقع جمادات به نطق در می آمدند، و یا اینکه بعضی از این درختان از جمله درختان نخل و غیره در واقع به دستور پیامبر، به فرمان پیامبر علیه السلام نزدیک می شدند و دور می شدند و الی آخره. پس اینها همه معجزاتی بودند که برای پیامبر علیه السلام در مدت 23 سال تمام اتفاق افتاده و این روایت ها در کتب حدیثی ما روایت شده و بعضی از این روایت ها نزد دو امام بزرگوار، امام بخاری و مسلم، که به عنوان صحیح ترین دو کتاب اهل سنت و جماعت بعد از قرآن کریم می باشند. پس ایمان آوردن به این معجزات و تصدیق این معجزات که برای رسول الله علیه السلام اتفاق افتاده، ایمان نزد هر کدام از ما مسلمانان در واقع می افزاید. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.